و درود بر همگی شما که با ما هستین در این نشست امشب در پیشاپیش نوروز. من میخوام از میزبانانمون و از اسپانسرهای این پروگرام امشب، این برنامه امشب تشکر بکنم. کانون فرهنگی اتلانتا و آرت مکس که در اورگان، پورتلند اورگان هستن. خیلی تشکر میکنم از هر دو و از همه شما که اینجا با ما هستین. من فکر میکردم که قبل از اینکه ویدیوی برنامه آیین بهاری رو برای شما عزیزان پخش بکنیم امروز، یک مقداری درباره کارم و مجموعه کارهام صحبت بکنم که یه بک‌گراندی باشه برای این برنامه و برای سوال و پرسشی که بعد از برنامه خواهیم داشت. امروز با من دوست عزیز و همکار بسیار عزیزم بابک صالحی همراه هستن که بعد از پروگرام برنامه نوروزی به ما میپیوندن و قبلش هم حتی ویدیوهای من کوچیکی که با هم اجرا کردیم ساختیم و ویدیوهای دیگر رو برای ما امروز پخش میکنن. به علاوه این دوست و همکار عزیزم که خودشون مترجم و نویسنده هستن در تورنتو، دوست عزیزم لیدا نصرتی میان ما هستن که اگر من احتیاجی داشته باشم به ترجمه زنده از انگلیسی به فارسی به من کمک بکنن و همین الان هم متوجه شدم که پدر عزیزم هم امروز هستن در این برنامه. سلام دادی. اوکی، من فکر کردم که از اول شروع بکنم به گفتن این که اساس همه کارهای من، بنیان همه کارهای من متون ادبی هستن. پروژه های من در رسانه‌های مختلف اجرا میشن، یا اپرا هستن یا چیزهای دیگه در موسیقی کلاسیک. بعد از ساید نوت بگم که من آقای سهرابی که دوست عزیز کانون اتلانتا هستن 11 سال پیش فکر میکنم در اتلانتا ملاقات کردم، چون که در اتلانتا یکی از کارهای من در سمفونی ارکستر اتلانتا اجرا میشد و من شب قبل از این برنامه فوراً رفتم روی فیسبوک و دیدم تو اتلانتا مثلا یک کانون ایرانی هم هستن و یک مسیج زدم و ایشون به من فوراً مسیج برگردوندن و گفتن که من فردا سعی میکنم بیام با چند تا از دوستان که ایشون همون فرداش که برنامه ما در ارکستر سمفونی اتلانتا بود ملاقات کردم و الان 11 سال بعد با هم اینجا در این گرد همایی هستیم. خیلی ممنون آقای سهرابی. برگردیم به اینکه همه کارهای من با اینها که چند رسانه‌ای هستن اساسشون واقعا متون ادبی هستن. قبل از اونم باید برگردم به این بگم که همین که برای من خیلی مهمه که پدر عزیزم امروز اینجا هستن، به خاطر اینکه از بچگی دلیل اینکه من در کار ادبیات و در کار هنر هستم اینه که از بچگی در یک خونه بزرگ شدم که حتی من یادم وقت که صبحها پدرم میرفتن سر کار به من میگفتن این کتاب هست، این کتاب امروز بخون، شب که برگردم درباره این کتاب صحبت میکنیم و واقعا این کارم میکردن. و تمام زندگی من، تمام بچگی من به خواندن و خوانش و نوشتن گذشت و همینم دیگه الان برگردیم، الان که بیایم جلو به 40 و خورده سال دیگه میبینیم که الان کار منم درست هنوز همین کار هست. درست بعد از انقلاب که من در ایران چند سال زندگی میکردم، 4 سال زندگی میکردیم، ما در گرد همایی‌های فرهنگیمون افراد نویسنده‌هایی داشتیم که میمدن به خانه ما، من جمله آقای غلام حسین ساری و آقای احمد شاملو و به همین دلیل هم هستش که در اون سنم، در سن مثلا 9 10 11 12 سالگی هم یک ارتباط بیشتری با ادبیات برقرار کردم. من در دانشگاه هم که ادبیات تطبیقی و نوشتن خوندم و غیره و غیره. ویدیوهایی که امشب ما نشون برای شما خواهیم داد از کارهای من که اصولش واقعا کارهای فرهنگی و ترجمه هست، میتونم تمام کارام اتفاقا بگم که یه جورایی نه تنها کار ترجمه ادبی هست، بلکه احساس میکنم بعد از این چندین سالی که کار ارائه دادم وقتی که نگاه میکنم میبینم که تمام کارهای من میتونه یه جوری
بره زیر مفهوم مثلا cultural translation، ترجمه فرهنگی، برای اینکه اگه حتی کاری میکنم که علنا ترجمه نباشه، ترجمه یک کتاب ادبی یا یک مجموعه شعر نباشه، به هر حال این کارها همیشه به اساسش اسطوره ها، شعرها و متونهای دیگر ایرانی و فرهنگ ایرانی هست. بنابراین خودم یه جوری مترجم فرهنگی میدونم. اینجا یک پلی هستم بین my heritage culture، فرهنگی که از پدر و مادرم دارم و از بچگی دارم، و فرهنگی که در غرب دارم که الان فکر میکنم 40 خورده، حداقل 37 سال هستش که در آمریکا زندگی میکنم. چیز اولی که میخواستم باهاتون در میون بذارم که شروع میکنیم از کتاب اولم که یک جنگ دو زبانه‌ای هست از اشعار شاعران ایرانی که بعد از انقلاب خارج از کشور به فارسی شعر سرودن و در کشورهای مختلف زندگی کردن، مثلا در سوئد یا آلمان یا امریکا یا انگلستان یا فرانسه و غیره و غیره. این جنگ دو زبانه هست و پژوهشش حدود 6 سال طول کشید، برای اینکه در اون زمان که در سال 2004-5 این پژوهش رو شروع کردم واقعا جایی نبود، هیچ وبسایت هایی نبودن، جایی نبود، اینترنت واقعا اونقدر هنوز تکنولوژیش نیامده بود جلو و جایی نبود که من برم رجوع بکنم و ببینم که لیست این شاعرها کجاست، کی هستن، کجا هستن و شماره تلفن یا ایمیلشون چیه. من دونه دونه باید از یک نفر شروع کردم، از شاعر عزیزمون خانم پرتونوریالا که در لس آنجلس هستن و آشنا هستن با خانواده ما، از ایشون شروع کردم و ایشون به من مثلا شماره تلفن آقای مجید نفیسی در لس آنجلس رو دادن و آقای عباس سفاری که شادروان متاسفانه ما اخیراً به کرونا ایشون رو از دست دادیم، شاعر بسیار گرامی ما، و از اونها شروع کردم و دونه دونه با تلفن و ایمیل و خواهش شماره تلفن ها و ایمیل های شاعران دیگری که فکر کردن در کشورهای دیگه بودن گرفتم و واقعا این 5-6 سال طول کشید. از فکر میکنم 118 تا شاعر که من پیدا کردم، حدود 60-70 نفرشون رو شروع کردم به ترجمه و در این جنگ دو زبانه 18 نفر از اونها که در 3 نسل هستن، نسل آقای نادرپور، شادروان نادرپور، و نسل وسط که در زمان انقلاب فکر کنیم که مثلا سنشون 20 و تا 25-6 سال بوده و در اول زندگیشون بودن، در اول حرفشون بودن در شعر و قبل از اینکه بتونن خودشون رو تو جامعه خودشون بگنجونن به عنوان شاعر بایستی میمدن بیرون و در کشورهایی که درش بیگانه بودن هنوز به فارسی شعر میگفتن و اینا به نظر من مهمترین نسلی هستن که بهش آنقدر توجه نشده که باید بیشتر بشه، برای اینکه به نظر من یه جورایی نسل گم شده بودن، چون که حتی نسل سومی که در کتاب گذاشتم بچه‌های جوانتر بودن، حتی از من جوانتر، که وقتی که انقلاب شد مثلا ممکنه 5-6-7 سالشون بود و وقتی که اومدن بیرون دیگه تونستن زبان کشور دومشون رو بیاموزن، ولی شعر هنوز به فارسی میگفتن به خاطر وابستگی های مختلفی که داشتن. این 3 نسل رو من از هر نسل 6 نفر نماینده گذاشتم در این کتاب بیلانگینگ. بعد از این همه سال که داشتم پژوهش این جنگ رو میکردم و متوجه شدم که من در این شعرهایی که جمع آوری کردم و اولا ترجمهشون کردم، دیدم که من اصلا واقعا در این شعرها داستان مهاجرت و داستان دگرگونی مهاجران ایرانی رو زیر دستم دارم و خیلی یه چیز جالبی بود برای من و در همون زمانم در سال 2005-2006 که شروع کرده بودم این شعرهایی که ترجمه می‌کردم به عنوان کار تئاتری ارائه می‌دادم، چون از بچگی کار تئاتری هم می‌کردم
اینا رو به عنوان دکلمه ارائه میدادم با کار آهنگسازهای مختلف. و حالا داستان آشنایی من با بابک رو 1 دقیقه دیگه میگم، ولی متوجه شدم که این یک کار تئاتری هم میتونه باشه که از این شعرهایی که فکر می‌کنم در این کتاب 78 تا شعر اومد از این 18 شاعر، از این 78 شعر میتونه من 14 تا شعر رو انتخاب کردم که اون سفر درونی و احساسی و تجربه ماها رو که اون موقع میشد 30 سال در حالا در غربت یا در تبعید یا هرچی میخواین اسمشو بذارین در خارج از ایران، فکر کردم که میتونم از اون مثلا لحظه انقلاب شروع بکنم که این ویدیویی که بابک جان نشان خواهند داد برای شما با اون شعر زیبا کرباسی که اسمش از انقلاب شروع میشه و 14 شعر بعد میاد به شعرهای شادروان شهروز رشید، شاعر بسیار گرامی ما از همون نسل گم شده که در آلمان زندگی میکردن و یک سری شعرهای بسیار زیبا گفته بودن. شعرهای اونا رو تنظیم کردم که شد این اصلا یک جور سفر خودش، این گفتن این شعرها و دکلمه کردن با موسیقی اوریجینال بابک جان و 10 نفر ما هنرمند روی صحنه بودیم که این ویدیوشو شما خواهید دید در یک لحظه. اون یکی از اولین کارهای عمده بود. دومین کاری بود که از دکلمه شعرهای این افراد ارائه دادم. اسم اون برنامه شد که یک برنامه 1 ساعته هست، ایکاروس برخاست. اسم ایکاروس هم که از اسم اسطوره‌ای هست. اون بچه‌ای بود که با پدرش براش بالهای مومی ساخت برای اینکه یه جا زندان بودن و ایکاروس وقتی که تونست پرواز بکنه از اون غارشون که زندان بودن توش، پدرش بهش گفتش که فقط یادت نره زیاد نزدیک نری پرواز بکنی، نزدیک نری بشی به آفتاب برای اینکه مومت آب میشه و میافتی. و این بچه excited شد، خیلی هیجان زده شد و رفت تا آخر و نزدیک شد به آفتاب و بالش سوخت و از بین رفت و خودش افتاد و مرد. ایکاروس، این رفرنس ایکاروس از شعرهای آقای شهروز رشید میاد. بابک جان فکر میکنم که الان ما حدود اون ویدیوی اصلی که میخواستیم براتون بذاریم که فقط یکی از این شعرها بود درست آپلود نشد و بابک جان از اینترنت برای شما خواهند استریم کرد که یه قسمتی از 3 تا شعر هست. شعر اول هست ایکاروس، Revolution، انقلاب از زیبا کرباسی، بعد Fear number 45 و بعد Red Rose. مرسی بابک جان. مردمان زخم شد، the people's hand was wounded. پای مردمان، the people's foot. پشت مردمان زخم شد، the people's back was wounded. تا آسمانشان ستاره ببارد, so their sky would rain stars. آسمانشان ستاره که بارید, when their sky rained stars. تن مردمان زخم شد, the people's body was wounded. زمین پر از ستاره های خونین شد, the earth filled with bloodied stars. گاوها زمین پر ستاره را شخم زدند, cows plowed the star-filled earth. دل مردمان ستاره شد, the people's heart became a star. ستاره های دل مردمان شکست, the people's star heart broke. Late to fall asleep in the arms of Parthian women. It is too late already to memorialize friendships with Greek letters to engrave. و دیر است شاید برای اندوه رفته ها داشتن و شاید اندکی زود
برای دست بر ناف نامحرم زنان اسلامی لغزاندن. Spotted it over your shoulder, red and fragrant. I used to think it's there, it's still there. آن گل سرخی را میگویم که در حیات کوچک آن خانه بود. Talking about that same red rose in the little backyard of that house. I know. Sometimes when I watered the footpath and brewed tea and you sat on the veranda, you spotted it being there from over my shoulders. You spotted it there. You always spot. اوکی ببخشید یه دقیقه طول کشید تا آنمیوت بکنم. ببخشید از تکنیکال دیفیکالتی، برای اینکه این ویدیو از اینترنت داره چیز میشه، ویدیوی اصلی نرسید درست به بابک، بنابراین صدایی خورده ناهماهنگ بود، ولی به حال یک نمونه هستش که از کاری که ما با هم کردیم. من خیلی خدایان در آسمان و در بهشت به من لطف کردن که من واقعا بابک صالحی رو باش آشنا شدم. داشتم در یک جشن مهرگان در اورنج کانتی دکلمه شعر می کردم با صحبا مطلبی و یک شخصی که در اون آدینس بودن به من اومدن بعدش گفتن که چقدر کار جالب فلان فلان. گفتم اتفاقا من دارم نمونه همین کار رو در سیاتل می کنم ولی هیچ آهنگسازی یا موزیسیانی نمیشناسم و ایشون گفتن که او من کازنم، پسر خالم یا پسر عموم، حالا هرچی هست بابک جان، در پورتلند هستن و اگه خواستیم من شما رو در تماس میذارم و گذاشتن دیگه، در تماس گذاشتن و من فقط با ایمیل به بابک جان 4-5 تا شعر فرستادم. گفتم این شعرها رو از این جنگ بیلانگینگ میخوام به طور 2 زبانه در سیاتل در این کنفرانسی که کنفرانس مترجمان ادبی بود میخوام اینو ارائه بدم و خوشحال میشم که ببینم چه کار میتونی بکنید. بعد دیگه اصلا ممکنه یه بارم پای تلفن با هم صحبت کردیم، یه مقدار گفتم که من برداشتم از این شعرها چیه و چی میخوام ارائه بدم از لحاظ احساسی که با موزیک میشه اونو ارائه داد. و بعد روز فکر میکنم 2 ساعت قبل از برنامه بابک جان و خانومشون و یک موزیسین دیگه اومدن به اتاق من در هتل کنفرانس و ما نشستیم اونجا و هر چی بابک زد درست همون چیزی بود که برای اون شعر من در فکرم میتونستم داشته باشم و اصلا از همون لحظه یک همکاری و یک خواهر برادری و یک دوستی به وجود اومد که الان در 16مین سالش هست و کار ایکاروس رو وقتی آقای سهرابی منو برای این برنامه دعوت کردن من فوراً فکر کردم که بدون بابک نمیشه این برنامه رو کرد، به خاطر اینکه با این نمونه ایکاروس شما دیدین و یه چند دقیقه دیگه هم با خود کار نوروزی خواهید دید که ممکنه اول تصویر رو ببینین یا دکلمه رو بشنوین یا مثلا رقصنده یا ویدیوی برنامه رو ببینین، ولی چیزی که نامرئیه موزیکه و جینیس بابک به نظر من اینه که
هر احساسی که من به عنوان تهیه کننده و مثلا ویژنری این پروژه دارم و میخوام پروژکت بکنم برای بینندگانمون، گاهی اوقات میتونم با کلمه بهش بگم، گاهی اوقات بدون کلمه، یه جوری مثلا با احساس با بدنم بهش میخوام بگم. هر احساسی که میخوام بابک اتولیت میکنه اون صداشو و دلم میخواد که توجه شما رو امروز به این، قبل از اینکه برنامه نوروزی رو اجرا بکنیم براتون، پخش بکنیم براتون، در حالی که من دارم دکلمه میکنم کارا رو، حواستون هم باشه که اون ساوندسکیپ، اون صدایی که دور و بر اون برنامه هست، چیز اوریجیناله که بابک درست کرده و درست احساسی رو به شما میده که ما میخواستیم به شما بدیم. من الان یه تونه چیز گرفتم. اوکی. بعد قبل از اینکه اینو بکنم، اینو نشون بدیم، من میخواستم یک چند تا ویدیو دیگه هم خیلی کوچیک هست. بعد که فست فوروارد میکنیم چندین سال، در 2019 یک متن دیگه که من به وجود آوردم، این کتاب که به انگلیسی واقعا میگن هایبرید، و یک کاریه که هم اتوبیوگرافی من هست ولی یه مقدار بیشتر بیوگرافی احمد شاملو هست و حتی یک کتاب به اندازه یک کتابم درش ترجمه من از بسیاری از 30 خورده از کارهای احمد شاملو هست. So it's a hybrid book. میخواستم که فرم، همونطوری که خانم دکتر گرجی قبلا گفتن، این فرم اتوبیوگرافی رو میخواستم بشکنم. در ضمن حال نمیخواستم یک بیوگرافی از احمد شاملو هنوز بنویسم، برای که اون خیلی کار بیشتر، پژوهش بیشتر میبره و میخواستم کارهای ایشون رو در ترجمه ارائه بدم قبل از اینکه یه کار گسترده تر ارائه بدم. این ترجمه ها از جایی حاصل شد که من یک جایزه ترجمه از National Endowment for the Arts بردم برای ترجمه هایم از کارهای احمد شاملو و در همزمان با این 7-8 سالی که این کتاب، نوشتن این کتاب و ترجمه کردن شعرها طول کشید، من حتی یک اپرا هم نه تنها متنشو نوشتم بلکه تهیه کردم و واقعا کرییت کردم با آهنگساز اون اپرا که یک خانم سربیان هستن به اسم الکساندرا وربالوف، که یک کار ایمرسیو هست. حالا از ویدیوش یک خواهیم دید. ایمرسیو یعنی آدینس و خوانندگان و اینا همه با هم هستن یه جوری، و یه اپرای خیلی آن-ترادیشنال بود، غیر سنتی بود، حتی در دنیای اپرای جدید، در دنیای اپرای قرن 20 و 21. اینها همه 7-8 سال طول کشید و یک صحبت تدکس هم درباره این دوتا پروژه کردم که این میتونم بگم که این اسم اپرا رو گذاشتم ابراهیم در آتش، Abraham in Flames، و بیشتر درباره الهام گرفته از این سالهایی که من زیر دست یا دوروبر آقای احمد شاملو بزرگ شدم و اون اینسپیریشنی که از شخصیت و تعهد و ادبی، احساس ادبی بودن ایشون گرفتم، و اینکه از متافورها در کارشون استفاده کردم که ایشون خیلی آتش رو در کارشون استفاده می‌کردن و مثلا حتی ابراهیم در آتش هم باز میره به اسطوره، به انجیل و کتاب‌های قدیمی ابراهامیک، که ابراهیم وقتی که جوان بود از خانواده بتساز میمد و در جوانیش بت‌های مغازه عموش رو شکست برای اینکه ایمان آورده بود به یک خدای واحد، و اون موقع اون شاه بابیلون بهش گفتش که چرا همچین کاری کردی، و ابراهیم گفتش که من آیدول های شماها رو باور ندارم و فقط به یک خدا باور دارم. و شاه بهش گفتش که آره اگه باور داری
به خدات بگو که خورشید رو از غرب بیاره و تو شرق بذاره. و ابراهیم بهش جواب داد که اگه شماها آیدول هاتون میتونن، شما از آیدول هاتون بپرسین که این کار رو بکنن، که دیگه عصبانی شد و گفتن که ابراهیم میخوان بسوزن در یک بانفایر خیلی بزرگ. و ابراهیم که تو اون آتش انداختن، ابراهیم فقط نشست و نسوخت، فقط زنجیراش سوخت. و بعدش که اومد بیرون دیگه داستان به اینجا میرسه که مردم ایمان آوردن به خدای یک واحد. به هر حال این متافوری هستش که در کار شاملو، در این کتاب شاملو استفاده شده، 1974 چاپ شد و من این متافور رو گرفتم و یک اپرایی ساختیم که غیر سنتی، از اینکه یک کور دخترای جوان کاراکتر اصلی، شخصیت اصلی اپرا هستش که معمولا کور بک‌گراند هستن و سولویستا میشن شخصیت های اصلی، که این کار رو درست برعکس کردیم و سولویستا هم هستن احساس knowing، احساس خوشحالی، احساس ترس و فرشته و شاعر. این آریایی که خواهیم دید آریای 3 دقیقه‌ای هستش که شاعر و بچه تازه همدیگر رو ملاقات کردن و بچه تحت تاثیر این دنیای جدیدی که این شاعر براش آورده دارن با هم یک دوئت میخونن. بابک جان مرسی. هر حال این یک اپرای 1 ساعته بود به اسم ابراهیم در آتش و همونطور که دیدین اون شخصیت وسطی در جنگل هست، خودش یک درخت هست و این از اون چند تا از شعرهای احمد شاملو هستش که یکی از شعرهای اولیش که گفتن که شاعرها مثل درختها هستن که their branches are part of the people, they're the society. و اینا همه از متافورها و تصویرهایی که احمد شاملو تو کارش ساخته بود بهره گرفتش که بشه یک اپرا که واقعا داستان الهام گرفتن من، داستان شخصی من هست، ولی خب خیلی داستان بزرگتری هستش که این بچه ها، این کور بچه ها با یک سوالی واجه میشن که این سوالو حالا نمیخوام داستان مموار رو بگم برای شما کاملا، ولی این سوالی هستش که پدر عزیز من از من کردن وقتی که من 12-13 سالم بود و این سوال یه سوال اساسی بود که ایشون کردن به یه دختر جوان. این سوال رو توی اپرا گذاشتیم و این سوال، اپرا با این سوال شروع میشه که از کور این سوال میشه ازش و تمام اپرا اینه که چجوری اون بچه ها، اون 40 تا بچه های دخترهای جوانی که این اجرا میکردن چجوری به جوابشون میرسن و آخر سر جواب درستی هم نیست، ولی به هر حال it's possible to imagine که چقدر از اون حالت انگست و نگرانی اون بچه میاد بیرون و به یه جایی میرسه.
ما میتونیم کاملا یک برنامه دیگه درباره یک نشست دیگه درباره این اپرا داشته باشیم. just to move the program along. من و بابک جان دوباره با هم کار کردیم پارسال برای سالگرد مرگ احمد شاملو. یکی از شعرهاشو ما ویدیو کردیم، خطابه تدفین، یکی از شعر بسیار عالی احمد شاملو هست و به انگلیسی هست funeral address. من الان اینجا میبینم که سوال ازم میشه که متد ترجمه چی هست، اونم ممکنه بتونم بعداً صحبت بکنم در این برنامه، ولی میتونیم واقعاً درباره ترجمه کاملا یک برنامه دیگه داشته باشیم که میخوام دلم میخواد خیلی چیزا رو درباره ترجمه کردن روشن بکنم برای دوستان عزیزمون. ولی فکر میکنم الان برسیم به این ویدیوی خیلی کوچیک خطابه تدفین که بتونیم بعداً بریم به برنامه نوروزیمون برسیم. بابک جان لطفاً. The unknowing are alike. Only the tempest breeds peerless children. Those alike are shadow-like, cautious on the fringes of sunlight, dead in the guise of the living. And these, they are the throwers of caution to the wind, guardians of fires, the living shoulder to shoulder with death, marching ahead of death, forever alive after death, forever by the name with which they lived. For ruin passes under their towering vision, downcast and shamefaced. Discoverers of the fountainhead, humble discoverers of hemlock, seekers of joy in the volcano's path, magicians of smiles in nightcaps of pain, with footprints deeper than joy in flyways of birds, they brace thunder, enlighten the house, and die. مرسی بابک جان. خب یه خورده مودمون رو عوض بکنیم. قبل از اینکه بابک جان ویدیوی برنامه نوروزمون رو بذارن، دلم میخواستش که چون درست میخوام اینترودیوسشون بکنم، از متن بیوگرافیشون میخوام بخونم که چیزی یادم نره. بابک صالحی آهنگساز، تنظیم کننده و نوازنده سازهای زهی، در خانواده پرهنر و فرهنگ دوست در تهران پا به دنیا نهاد. پس از فراگیری موسیقی مقدماتی نزد پدرش استاد صالحی که یکی از فاوندرهای آرت مکس، کوسپانسر ما امشب هستن، پس از فراگیری موسیقی مقدماتی نزد پدرش استاد حسین صالحی، تعلیمات ویولون را در 8 سالگی نزد استاد داوود گنجه‌ای آغاز نمود. پس از مهاجرت به ایالات متحده و همکاری با ارکستر نوجوانان دبیرستان، پیگیر تحصیلات موسیقی در دانشگاه شد و همزمان شیوه کمانچه نوازی را نزد
کیهان کلهر آموخت. در این دوره او برای کارهای پژوهشی در زمینه موسیقی شمال آفریقا، اسپانیا، آمریکای جنوبی، هند و خاور دور اقدامات فراوانی نمود. در سال 1999 انجمن تاریخی ایالت اورگان از وی به عنوان استاد هنرآموز دعوت به همکاری نمود. آشنایی او با نیلوفر طالبی در سال 2006 سرچشمه همکاری و هم آفرینی پرثمری شد که فرآورده آنها اجرای زنده ایکاروس برخاست و داستان نوروز به نحوه چند رسانه‌ای هستند. در سال 2015 همکاری بابک با گروه همساز به سرپرستی علی صمدپور شاهد نخستین اجرای آثاری تاریخی از دوره تیموریان و دوره صفویه در امریکا شد. در سالهای اخیر بابک با چندین گروه بین‌المللی و هنرمندان برجسته همکاری کرده، از جمله فرامرز اصلانی، داریوش اقبالی، حامد نیکپی، گروه سفارین، گروه اندلوس، گروه کمند، فیلهارمونیک نوجوان پورتلند، ارکستر چمبر اورکلند و پینک مارتینی. همینها به کنار، بابک یک شخصیت بسیار دوست داشتنی و full of integrity هست و من با بسیاری از آهنگسازان همکاری کردم در کریر خودم، ولی میتونم بگم که همکاری من با بابک یه چیزی هستش که اصلا نمیشه دربارش صحبت کرد. یک چیزی که یک رابطه خیلی حسی هستش که حتی همونطور که قبلا گفتم گاهی اصلا بدون لغت میشه این ارتباط رو برقرار کرد. و قبل از اینکه این دوباره ویدیو رو برای شما بذاریم، لطفاً واقعا توجه به اون صدایی که میشنوینم بکنیم که برای اینکه درست همون چیزی که ما میخوایم برای شما ارائه بدیم بابک جان از خودش به وجود آورده. فکر میکنم دیگه الان وقت باشه که ویدیو رو برای شما، این ویدیوی نیم ساعته نوروز رو برای شما الان پخش بکنیم. خیلی ممنون.
دردم امید درمان است که آخری بود آخر شبان یلدا را. هنوز با همه دردم امید درمان است که آخری بود آخر شبان یلدا را. The Persian poet Sa'di has faith that just as the longest, darkest night of the year, Shab Yalda, winter solstice, comes to an end, so will the suffering in his heart. He sees the light at the end of the tunnel, as do we when we come together on winter solstice with family and food and friends in our heated homes. What we are really celebrating is the dream of lengthening days, the promise of the coming light, the promise of equinox, of spring, of Nowruz. This yearning of mankind for light, heat, order, good, fire, dates back thousands of years to the dawn of humanity. In some cultures, they thought fire came from the belly of the earth as molten lava, or was striking from the clouds to burn trees. Perhaps mankind kept these fires burning for light, heat, protection against wild animals. But mankind did not know at first how to make fire. The story of the taming of fire in the Persian myth of creation is handed down to us through the Bundahishan, the Avesta, the Shahnameh. Once upon a time, in the ancient mythical land of Iran, Ayryanem Vaija, one of the 16 lands created by Ahura Mazda, God to Zoroastrians, there lived a mythical king, Hushang, who riding through the mountain with his men one day came upon a long black serpent with eyes like pools of blood, black smoke spewing from its jaw, darkening the world of the Shah. The clever king seized the stone and hurled it with his royal might. But the serpent left its spot, and the stone hit the bigger rock, shattering them both to shards, from which radiated sparks, and before their eyes, flames grew from the heart of glowing stones. Hushang, king of the world, hailed it a gift from God to hold in high regard. And around the swelling fire, they danced all night with mirth at this wonderful birth of fire and light. The dawning of a new era, mankind no longer in flight, escaping fire in fright. The dawning of a new era, the era of blacksmithing, ahangari. یکی روز شاه جهان سوی کوه گذر کرد با چند کس همگروه. پدید آمد از دور چیزی دراز، سیه رنگ و تیره تن و تیز تاز. دو چشم از بر سر چو دو چشم خون، ز دود دهانش جهان تیره گون. نگه کرد هوشنگ با هوش و سنگ، گرفتش یکی سنگ و شد تیز چنگ. به زور کیانی رهانید دست، جهان سوز مار از جهان جوی جست. برآمد به سنگ گران سنگ خرد، همان و همین سنگ بشکست خرد. فروغی پدید آمد از هر دو سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ.
نشد مار کشته ولی کنزراز از این طبع سنگ آتش آمد فراز. جهاندار پیش جهان آفرین نیایش همی کرد و خواند آفرین که او را فروغی چنین هدیه داد. همان آتش آنگاه قبله نهاد بگفتا فروغی است این ایزدی پرستید باید اگر بخردی. شب آمد آتش برافروخت چو کوه همان شاه در گرد او با گروه. یکی جشن کرد آن شب و باده خورد سده نام آن جشن فرخنده کرد. ز هوشنگ ماندین سده یادگار ز هوشنگ ماندین سده یادگار. بسی باد چون ادگر شهریار کز آباد کردن جهان شاد کرد. جهانی به نیکی از او یاد کرد. The legacy of King Hushang, this great celebration around the bonfire, is Jashn Sadeh, the Feast of 100, also called Adur Jashan, the Feast of Fire by Zoroastrians. Jashn Sadeh, the Feast of 100. Why 100? In ancient times, there were two seasons, greater summer and greater winter. Greater summer was the first 7 months of the Iranian calendar, 3 months of spring, 3 months of summer, and the first month of fall. Greater winter, the last 5 months of the year, 2 months of fall and 3 months of winter. 5 months of winter times 30 days, 150 days of winter. Sadeh marks 100 days into that period on the 30th of January or the 10th day of the month of Bahman, marking 50 days until the coming spring, until Nowruz. The poet Manuchehri captures this inching toward Nowruz, this gradual release from the grips of pale winter. بر لشکر زمستان نوروز نامدار کرده است رأی تاختن و قصد کارزار. وینک بیامده است به 50 روز پیش جشن سده طلایه نوروز و نوبهار. Comes galloping spring to crush winter's legions. Vanguarding the way is Sadeh, the feast of fire, heralding spring in 50 days. Nowruz commands Sadeh, charge ahead into wintry night across the fields, and upon reaching the heart of night, invoke a golden towering fire. Fire. Atash. Agni. Adur. Adar. Atar. Arta. Asha. Fire. During the Achaemenid dynasty, Hachameneshian, great bonfires were built. Zoroastrians adopted temples of fire to hold sacred fire in iconic status, a symbol of the primal unifying force between humanity and the divine. Zoroastrian priests, mobeds, led prayers to fire, Atash Niyayesh. Atro Ahura Mazda, Putra Tavatarsh, Putra Ahura Mazda, Sauchi Buyam Yan Mane Matsauchi Buyam Yan Mane, Rauchai Buyam Yan Mane, Vakshati Buyam Yan Mane, Daragam Treat IPs, Ravanam, Upasra, Frashao Keretim, Hadasuraya, Vangwai, Frashao Keretoit. Fire, son of Ahura Mazda, unto thee, fire, son of Ahura Mazda. Purifier of all things, grant me divine light. May you burn in this house. May you ever burn in this house. May you, mighty flame, be in heart and hearth, ever steady, ever deep, ever growing, ever unquenchable, ever waxing, never waning until renovation be achieved.
Hundreds of birds were released carrying little fireballs to light up the sky. Fires were kept burning all night, reminder of the light to come. As winter draws to a close, one more fire ceremony until the coming of spring, the jubilation of the human spirit. Charshambe Suri, Red Wednesday, held on the last Wednesday Eve or Tuesday night of the year, coming up in 2 days. Charshambe Suri, the great excitement of this night, everybody setting up rows of bonfires on streets in their neighborhoods, children buying and bartering feshfeshes and sparklers and firecrackers for weeks, households in the middle of Khanetekuni, spring cleaning, children going trick-or-treating Qashogzani, people standing around for Falgush, grabbing a divination from random snippets of passerby conversations. Everyone stands in line at night to jump over great stacks of crackling bonfires, one after the other, after the other, after the other, chanting, Zardiye man ast to, surkhiye to az man, Zardiye man ast to, surkhiye to az man. My yellow old to you, your red energy to me, my yellow old to you, your red energy to me. Good riddance of the old, bring on the new, clearing the slate for the new year. We would go home at night with singed lashes, having inhaled smoke all night, thinking of the flickering feshfeshes and all the firecrackers that we stomped on all night. Never more ecstatic. Ah, the memories of Charshambe Suri in the old neighborhoods. With Sadeh, Suri, and Khanetekuni spring cleaning done, the magnificent shrine to the new year, to Nowruz, Hafsin, is meticulously prepared. The history of Hafsin goes back to Zoroastrians, who used to celebrate the elements of their 7 Amesha Spentas, Amsha Spandan, their bounteous immortals, their divine sparks, their creators of the world. They would celebrate these elements in Haft Sini, 7 trays, bearing 7 kinds of grains and seeds and flowers and breads and sweets and metals and so forth. Throughout the ages, Haft Sini, 7 trays, transforms into Haft Sin, now the 7 S's. The abundance of life is celebrated now with 7 elements starting with the letter S. Seed, apple, for beauty and health. Seed, garlic, for medicine and health. Somar, sumac, the color of sunrise. Serke, vinegar, for age and patience. Samanu, wheat pudding, for affluence and wealth. Sekke, coins. Sabze, wheat sprouts, representing vegetation. Senjed, oleaster for love and romance. The table is decorated with a vessel of water with a floating fruit, representing the goddess Anahita. Sometimes with goldfish, representing the transition from Pisces into Aries.
with candles, sham, representing Mitra, the personification of light, with ayane, mirrors for honesty, decorated eggs for fertility, holy books like the Quran or the Avesta, books of poetry like the Divan of Hafez or the Shahnameh. Hafsin is a living tradition. I have seen strawberries on Hafsin, representing the letter S in this country. Though sometimes they are pronounced estrawberries, but they never let us stand for an S. Nowruz was established as a national holiday by Cyrus the Great of the Achaemenid dynasty and celebrated at Persepolis, Takht Jamshid, or the throne of Jamshid. Jamshid Jam was a mythical king in Persian mythology who reigned for 700 years, cultivating medicine and mining, textiles, perfumes, agriculture, calligraphy. He established the social classes and fought the demons, light overcoming dark, good triumphing over evil, the very spirit of Nowruz. When he was done, he ordered a great throne to be built in his royal glory, Farre Zadi. به فر کیانی یکی تخت ساخت چه مایه بدو گوهر اندر نشاخت که چون خواستی دیو برداشتی ز هامون به گردون برافراشتی چو خورشید تابان میان هوا نشسته بر او شاه فرمان روا جهان انجمن شد بر تخت اوی شگفتی فرو مانده از بخت اوی به جمشید بر گوهر افشاندند مر آن روز را روز نو خواندند سر سال نو هرمز فرودین برآسوده از رنج تن دل زکین بزرگان به شادی بیاراستند می و جام و رامشگران خواستند چون این جشن فرخ از آن روزگار به ما ماند از آن خسروان یادگار. Legend goes that when the throne was built, he ordered the demons to raise him to the heavens, and when they did, everyone bedazzled by the luminosity, his royal glory, emanating out of him like the blazing sun, showered him with jewels and declared that day a new day, Nowruz. So when Persepolis was being built, not only did they call it Takht Jamshid, the throne of Jamshid, but a great Nowruz tradition was instilled at the palaces. Picture the glorious spread at Apadana, the receiving palaces of the tributaries from all nations ruled by the Persian Empire, in a procession of all nations. Lydians, Medians, Babylonians, Assyrians, Sogdians, Arabs, Nubians, Greeks, and Indians bearing symbolic gifts on trays, sinis. Imagine the king and his court receiving the noblest of the tributaries to exchange witty pleasantries with. Where do you come from? What do you bring? Whom do you travel with? It is said that great columns were erected for Nowruz at Apadana with seeds that were spread all over the city on the 6th day of Nowruz, the presumed birthday of Zarathustra. Spring festivities included horsemanship and wrestling and a festival of flowers and dancing troubadours and singing carnivals and parades through the streets.
harking the jubilation of the human spirit. As we speak, the earth is turning to equinox, spinning, getting closer to equinox, to the moment of Sal Tahvil, the transition of seasons. A moment of perfect balance when the equator and the sun are here. The sun directly over the equator. A moment of perfection and balance in time, when the end and rebirth are separated by but one breath. On the walls of Persepolis, the image of the eternally fighting lion personifying the sun, biting the bull, personifying the earth, symbolizes this ancient Iranian motif of eternity and equality of Nowruz, when all the powers are equal in one instant in time. This same motif finds its way into Iranian folklore in the story of Nana Sarma and Amu Nowruz. Nana Sarma, Old Woman Winter, the queen of the realm of winter, and Amu Nowruz, Uncle Nowruz, the bestower of light and blessings. Yeki bud, yeki nabud, zir gumbad kabud, Nana Sarma سوت کورو بی صدا پشت ابرای سیاه رو بام آسمون نشسته بود. Like nature herself, Nana Sarma awaits the coming of Amu Nowruz, the coming of light. In some versions of the story, Nana Sarma waits for Amu Nowruz all year, and finally, on the last eve of the year, she sweeps her home clean, brushes her hair, rouges her cheeks, puts her finest clothes on, prepares a lavish meal, brews tea, and sits waiting for Amu Nowruz at half-seen. But she falls into her slumber before he arrives, and when he does, he partakes in her meal, leaves her a gift, burns some incense, esfand, but goes on his way to bring on spring. Theirs is a story of love and longing, two ships passing in the night, never meeting. In some other versions of the story, they do meet, but for a brief instant in time during Sal Tahvil, the transition of seasons. As we speak, the earth is spinning towards equinox, towards Nowruz, the moment of Sal Tahvil. It is believed that whatever happens at this moment sets the tone for the whole year. So no matter what time of day or night it is, families come together in their best light to laugh and embrace and kiss at this one moment. The excitement of the countdown of this moment, the excitement, do you remember? 1 minute till Nowruz. And then count with me, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nowruz, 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 Nowruzatan Piruz, Nowruzatan Piruz, Baharan khojaste bash. Nowruz, Nevruz, Navruz, Navroj, Neyruz, Nowruz, Nowruz is celebrated all over Central Asia, the Middle East, the Black Sea Basin, the Balkans, China, and India for thousands of years, marking the inseparable link between humanity and nature. This is the day when the spirits of our good departed furuhars come back to check on their living. آمد بهار ای دوستان آمد بهار ای دوستان منزل سوی بستان کنیم
آمد بهار ای دوستان آمد بهار ای دوستان منزل سوی بستان کنیم گرد غریبان چمن خیزی جولان کنیم بشنو سماع آسمان بشنو سماع آسمان خیزی ای دیوانگان جانم فدای عاشقان جانم فدای عاشقان امروز جان افشان کنیم آتش در این عالم زنیم آتش در این عالم زنیم وین چرخ را بر هم زنیم آتش در این عالم زنیم وین چرخ را بر هم زنیم این عقل پاور جای را چون خیش سرگردان کنیم چون خیش سرگردان کنیم آمد بهار ای دوستان آمد بهار ای دوستان آمد بهار ای دوستان منزل سوی بستان کنیم هر روزتان نوروز نوروزتان پیروز هر روزتان نوروز نوروزتان پیروز هر روزتان نوروز نوروزتان پیروز Lacy blossoms adorning naked branches, little green buds peeking up out of them, the sweet fragrance of the air, song of joyous birds, skies of blue. If paradise is on earth, it is forever spring in paradise. For 12 days, all households are teeming with people and foods and glee for spring. Everyone visiting their elders and receiving visitors during those 12 days, Didobaz deed, receiving gifts, AD, receiving small tokens, dashed that represent more tokens to come, more prosper to come. And finally, on the 13th day, a great outdoor celebration, Sizda Bedar, outdoor 13. This is a day of games and food and outdoors and sleeping under languorous afternoon trees. To some, the 13th is a day of superstition. Blades of grass are tied together, resolutions are made. Sometimes they play jokes on each other in the form of Durur Sizda, the lie of the 13th, like an April Fool's joke. To others, this final day of Nowruz is an occasion for an all-out celebration. By dusk, the sabzeh is lain to running water, a symbolic act unifying the god of vegetation with the goddess of streaming, healing waters. May the flow return them to us. The cycle of the resurrection of nature is complete. A new year of hopes and beginnings has sprung. By night, baskets and blankets are carried back home, marking the final act of Nowruz. Life as we knew it before the celebrations resumes. And we who recognize, celebrate, and live this majestic cycle are all the richer for it. These, ladies and gentlemen, have been your Persian rites of spring.
بهار ای دوستان، آمد بهار ای دوستان، منزل سوی بستان کنیم. آمد بهار ای دوستان، آمد بهار ای دوستان، منزل سوی بستان کنیم. گرد غریبان چمن خیزی جولان کنیم. بشنو سماع آسمان، بشنو سماع آسمان، خیزی ای دیوانگان، جانم فدای عاشقان، جانم فدای عاشقان، امروز جان افشان کنیم. آتش در این عالم زنیم، آتش در این عالم زنیم، وین چرخ را بر هم زنیم. آتش در این عالم زنیم، وین چرخ را بر هم زنیم، این عقل پاور جای را چون خیش سرگردان کنیم، چون خیش سرگردان کنیم. آمد بهار ای دوستان، آمد بهار ای دوستان، آمد بهار ای دوستان، منزل سوی بستان کنیم. هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز، هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز، هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز.